ما بر طالبان یک پیام دارم که 25 سال شد جنگ کردین، قاتل مردم افغانستان هستین. تمام مردم افغانستان از ظلم و ستمتان، جهلتان خبر داره. فرصت برتان داده شده، بیاین با مردم افغانستان صلح کنین. در صورتی که شما خواب خیال دیده باشین که اگر آمریکایی‌ها از این حکومت یا از این مردم حمایت نکنه، شما در این کشور حکومت میکنین، این خواب است و خیال است و محال است و جنون. تاریخ ثابت کرده که نه. بسم الله الرحمن الرحیم. با اجازه جناب رئیس هیئت اداری، وکیل صاحب محترم، جناب رئیس و نمایندگان مردم، ما و شما بسیار خوشحال هستیم و اینجا نمایندگان امروز ما دیدم که همگی در رابطه با صلح صحبت کردن، گویا که گفتگوهای صلح جریان داره. متاسفانه گفتگوهای صلح به جز از روز اول که جلسه رسمی بوده، هیچ جلسه رسمی تا به امروز گرفته نشده. ی موثق ما برای شما همین خبر هم میگم که هیچ جلسه رسمی گرفته نشده بعد از جلسه روز اول. ما برای طالبان یک مورد میخواهیم بگوییم که ما با تمام مردم افغانستان میخواهیم صلح کنیم. طالبان حق تکذیب و یا رد هیچ قوم، هیچ مذهبی را ندارن. همه اقوام در این وطن حق زندگی برابر و برادری را دارن. ما طالبان روی یک مورد تاکید دارند که اصل گفتگو توافقنامه طالبان با آمریکا قرار گذاشته شود، که ما نمیدانیم در او توافقنامه چند بندی است که برای مردم افغانستان روشن نیست. ما تاکید ما به این است که توافقنامه طالبان یا هر گفتگویی که صورت میگیره بین گروه طالبان و حکومت و مردم افغانستان باشد. ما توافقنامه که طالبان با حکومت با آمریکایی ها داره، ما از او حمایت هم نمی کنیم، ما او را اصلا قرار گذاشته نمیتونیم. ما بر طالبان یک پیام دارم که 25 سال شد جنگ کردین، قاتل مردم افغانستان هستین. تمام مردم افغانستان از ظلم و ستمتان، جهلتان خبر داره. فرصت برتان داده شده، بیاین با مردم افغانستان صلح کنین. در صورتی که شما خواب خیال دیده باشین که اگر آمریکایی‌ها از این حکومت یا از این مردم حمایت نکنه، شما در این کشور حکومت میکنین، این خواب است و خیال است و محال است و جنون. تاریخ ثابت کرده که نه حکومت کرده تانستین و نه میتانین. مردم افغانستان مقاومتگران زنده هستند، در مقابل شما جاهلین استاد میشن، میستن، مبارزه میکنن تا یک قطره خونم که در وجودشان داشته باشن از مردم با عزت مسلمان افغانستان دفاع میکنن. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.